دوستان عزیز سلام بر شما. در 35مین جلسه فتوشاپ بیم در مورد استفاده برش یا پرس صحبت کنیم. دوستان عزیز داکومنت خالی ایجاد میکنیم، میم برش رو اعمال میکنیم. من رنگ فورگراند کالر رو میم روی بلو میگذارم، فلو و اوپاسیتی روی 100 میگذارم. یک کلیک میکنم اینجا. به این صورت برش برای ما استفاده میشه. دوستان اعمال میشه. برشی که اعمال میکنید مطلقاً باید در روی سافت راوند قرار داشته باشید. بریم سافت راوند رو پیدا کنیم، از اینجا همین رو انتخاب کنیم. یک لایه جدید ایجاد میکنم، برش از اینجا اعمال میکنم. در روی این لایه جدیدی که ما استفاده میکنیم میتونیم همین برش تغییر شکل بدیم. این یک به این صورت میتونیم تغییر شکل بدیم. کلیک میزنیم، امر تایید بزنیم. دومین مرحله کاری که باید بکنیم میتونیم بکنیم در برش ها یکی وقتی که برش اعمال کردیم ترانسفورم بکنیم. یک کنترل چی بزنیم ترانسفورم شود. راست کلیک وارپ انتخاب کنیم، برایش از این ناحیه گرفته به سمت داخل کش کنیم امی برش خوده و کارم که اینجا رسید میگم تایید. این یک چیزی میتونم توسط برش بسازم شبیه ماه نو هست. و بازم یک لایه خالی ایجاد میکنم، میم برش این بار از کنجش با کنترل گرفته کش میکنم تا این یک حالت بر ما بده. این یک چیز تایید میزنم و این قسمتش که به درد ما نمیخوره میتونیم با پنسل پاک یا توسط ابزارهای سلکشن تولز اینا را حذف کنیم. بیم توسط پولیگون این ناحیه را انتخاب کنیم، کلیک بزنیم. بعد این ناحیه‌ای که باقی مانده اجازه بده که کار ما تمیزتر انجام بدیم. این ناحیه‌ای که باقی مانده رو میتونیم به این مودش روی دیزولف قرار بدیم تا یک حالتی اسپری مانند رو بر ما ایجاد کنه. این میشه از این. حالا ما اگر برش در روی یک لایه خالی ایجاد کنم، این بار از فیلتر استفاده کنم. در قسمت فیلتر به بخش دیستورت و این بار زیگزاگ بگیرم، برایش میتونم یک حالتی موجی مثل آب را برایش ایجاد کنم. بریم اماونتش کم زیاد کنیم ببینیم که چطور یک حالت بر ما میده. تایید بزنیم. بعد میتونیم کنترل بگیریم از کنجش اینا را بکشیم و این صورت تنظیمش کنیم. تایید بزنیم. این چیزاییه که میتونیم در برش ازش استفاده کنیم. حالا ما یک برش آمدم از اینجا استفاده کردم. بریم اما یک چیز برای شما نمایش بدم. برش زنجیر. همین یک چیز چگونه ایجاد کنیم. دوستا برای از کمی کار رو انجام بدید اول یک عکس زنجیر رو وارد میکنید، مثل اینکه اینجا من این کار رو انجام دادم. توسط ابزار سلکشن قسمتی از این زنجیر طوری که من انتخاب کردم شما انتخاب میکنید. در قسمت ایدیت define brush preset میزنید. من به نام یک ذخیره میکنم. حالا ای که ذخیره شد میم در قسمت برش ها را در تنظیمات برش ها میم از قسمت شیپ دینامیک انگل جیتر رو میارم روی دایرکشن قرار میدم. بعد در قسمت برش تیپ شیپ میم اسپیسینگ زیادتر میکنم. سایز را میارم کمی کوچکتر میکنم. حالا اینم از برش. دوستان عزیز امیدوارم که این جلسات خیلی خوب تمرین بکنید این جلسات و تا جلسه بعدی خدایا رو نگهدارتان.